دوستان عزیز و هنرمندم، خوش اومدین همگی به یک ویدیوی آموزشی دیگه. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش موتیف زیبای 6 ضلعی دونه برف. قرار هست امروز با هم این موتیف فوق العاده رو با هم در واقع ببافیم و در ادامه اون رو تبدیل میکنیم به یک پتو فوق العاده جذاب و زیبا. من قبلا یک پتو با موتیف دونه برف رو براتون آموزشش رو گذاشتم، لینکش رو این بالا قرار میدم. اگه دوست داشتید میتونید اون پتو رو هم ببینید که به همراه اتصال و حاشیه کامل آموزش داده شده. میتونید اون رو هم ببینید اگه دوست داشتید بافت بزنید. من این کار فوق العاده رو با کانوای اکریل تاب و قلابم هم قلاب شماره 2.5 بوده و دیگه اینکه رنگ بندی کاملا سلیقه‌ای هست. همینطور که میبینید من خود شکل دونه برف رو توی این موتیف رنگی بافتم، زمینه رو سفید و موتیف دیگر رو بالعکس اون کار رو انجام دادم. موتیف خود دونه برف سفید هست و زمینه کار رو با رنگ آبی بافتم. توناژ رنگم همونطور که ملاحظه میکنید از رنگ‌های مختلف آبی بافته شده، آبی و سفید. حالا شما دیگه رنگ بندی که سلیقه‌ای است، هر رنگی رو که دوست داشته باشید میتونید برای این کار زیبا انتخاب کنید. این کار یک فتوی فوق العاده قرار هست بشه به اضافه 2 تا مینی موتیف دیگه که و اتصال و حاشیه فوق العاده اون که به مرور آموزش ها رو براتون بارگذاری میکنم و به اشتراک میگذارم. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی. اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی لطفاً اون رو سابسکرایب داشته باش و زنگوله رو هم فعال کن تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و تشریف بیارید و ویدیوها رو تماشا کنید. و دیگه اینکه ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافت ابتدا میایم یک حلقه جادویی میزنیم، با یک زنجیره اون رو فیکسش میکنیم و درون حلقه شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. 1 2 3 ادامه میدم، 4 5 و 6 پایه کوتاه میبافیم. در ادامه نخ حلقه رو میکشیم. 1 2 3 4 5 6. بله، روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم میایم یک پایه بست میزنیم. برای شروع رج دوم 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه متوسط، یک زنجیره برای فاصله و میام همونجا یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره فاصله میدم. پایه بعدی یک پایه متوسط، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند، یک زنجیره میزنم. این الگو رو تکرار میکنم. پایه بعد یک پایه متوسط، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند، یک زنجیره. این الگو تا به انتهای رج 6 مرتبه تکرار میشه. به این صورت رج رو که به پایان رسوندم، در آخر رج یک زنجیرش رو زدم، میام روی دومین زنجیره که به عنوان یک پایه متوسط بود لوپ جلویی. ببینید 1 2 دومین زنجیره لوپ جلویش رو میگیرم، یک پایه بست میزنم. برای شروع رج سوم 3 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی یعنی روی پایه بلند لوپ جلویش رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم. 2 تا نخ پایین بافت رو میگیرم، یک پایه بست، یک پیکوت، 2 زنجیره میزنم. نخی رو که اینجا دارم به این صورت میگیرم، یک پایه بست میزنم، یک پیکوت، 3 زنجیره میزنم. دوباره همون ابتدای بافت که اومدیم پیکوت اول رو بافتیم، نخ میگیرم، یک پایه بست، یک پیکوت. این میشه شکل بافتمون و 3 زنجیره میزنم. میام روی پایه بعد، به زنجیره ها کار ندارم. پایه متوسط بعدی لوپ جلویش به این صورت میگیرم، یک پایه بست، 3 زنجیره. الگو تکرار میشه. پایه بعدی میشه پایه بلند، به زنجیره کار ندارم. روی پایه بلند لوپ جلویی یک پایه بلند دیگه میبافم، 3 زنجیره میزنم، اون رو تبدیل میکنم به پایه پیکوت. حالا 2 زنجیره میزنم، باز نخ رو اینجا میگیرم به این شکل، یک پایه پیکوت دیگه،
ادامه میدم. 3 زنجیره میبافم. همون جایی که پیکوت اول رو تشکیل دادم 2 تا نخش رو میگیرم، 1 پای پیکوت دیگه، 3 زنجیره میزنم، پای متوسط بعدی لوپ جلویی، 1 پایه بست، 3 زنجیره، پای بلند بعدی لوپ جلویی، 1 پایه بلند و پای پیکوت ها رو درست مثل چیزی که گفتم تکرار میکنیم. در نهایت این الگو 6 مرتبه تکرار میشه. خب دوستان به این شکل من الگو رو تکرار کردم. در آخر 3 تا زنجیره میزنم، میام همون ابتدای بافتمون که بافت رو شروع کرده بودیم 1 زنجیره میزنم. اینجا حالا نخ رو یک مقدار آزاد میکنم و بهش 1 مارکر میدم. با رنگ بعدی میام بافت رو ادامه میدم. 1 گره روی قلاب، میخوام پای بلند ایستاده شروع رج ببافم. 1 گره و 1 نخ روی قلاب. دوستان همون جایی که اومدیم و بست زدیم این نخ‌ها رو به رو بیارید. از پشت بافت به این صورت، از پشت بافت لوپ پشتی رو میگیریم و 1 پای بلند ایستاده شروع رج میبافیم به این صورت. در ادامه میام حالا این قسمت که این بافت رو انجام دادیم، پیکوت ها و پایه ها رو بافته بودیم، پشت بافت دوستان ما اینجا باید پشت بافت 3 تا پایه بلند ببافیم روی لوپ پشتی که باقی مونده از رج قبلمون. خب کامل مشخصه. حواستون باشه دقت کنید لوپ جلویی بخواید ببافید روی کارتون دید داره، بعد ناجور میشه. 1 پایه بلند میبافم، 1 بعدی 2 و پایه بعد 3. یه دونه که این وسط بافته بودم، 3 تا دوباره بافتم. حالا ببینید این میشه روی باف. در ادامه باف این قسمت من میام پشت باف لوپ پشتی یکی از پایه هاش رو میگیرم، اینجا 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند میبافم. ادامه میدم. اینو الگو تکرار میشه. قسمت بعدی حالا پایه بعد لوپ پشتی، 1 2 و 3 پایه بلند. به وسط اتصال 2 تا این دسته که رسیدم از پشت بافت لوپ یکی از پایه ها رو میگیرم، 1 نخش رو میگیرم، لوپ پشتی در واقع، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند میبافم و این الگو رو تکرار میکنم. روی 3 پایه لوپ پشتی هر کدوم 1 پایه بلند میبافم به این شکل. به این قسمت هم که رسیدم پشت باف 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه بلند روی 1 پایه رو تکرار میکنم. ببینید این شکل بافت هست، این هم پشت بافت. این الگو کامل میشه. به آخر رج که رسیدم 3 تا پایه بلند رو بافتم. همون جایی که ابتدا اومدیم اولین پایه بلند رو بافتیم کنارش توی همون پایه 1 پایه بلند میبافم. حالا اینجا به جای 2 تا زنجیره فقط 1 زنجیره میزنم روی اولین پایه بلند، با پایه متوسط اتصال میدم. به این صورت نخ من این وسط قرار میگیره. برای شروع رج پنجم 3 زنجیره میزنم. این 3 زنجیره که اینجا زده شد به عنوان یکی از پایه هایی هست که توی فضای گوشه بافته میشه. خب پس از پایه بعدی درست پایه‌ای هست که روش پایه متوسط بافتم. من شروع به بافت میکنم و از روی اولین پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5 پایه بلند در فضای گوشه، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه
بلند میبافم. این الگو رو تکرارش میکنم. روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، در فضای زنجیره گوشه یک پایه بلند، 2 زنجیره یک پایه بلند. به همین صورت این الگو رو کامل میکنم. خب به این صورت من رج رو به پایان رسوندم. 5 تا پایه بلند آخر رو که بافتم، توی اولین فضای ابتدای رج میام یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم روی سومین زنجیره شروع رج، یک پایه متوسط میبافم. به این صورت رج به پایان میرسونم. برای شروع رج ششم باز با این رنگ ادامه میدم. همینجا 3 تا زنجیره میزنم. همونطور که گفتم این 3 زنجیره جزو اولین پایه گوشه محسوب میشه. از روی پایه بعد که باز 3 تا زنجیره شروع رج قبل هست، شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند اینجا میبافم. به فضای گوشه که رسیدم یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند میبافم. این الگو تکرار میشه. روی 7 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، در گوشه یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند و به همین ترتیب. رج که رسیدم در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند رو میبافم، یک زنجیره میزنم روی زنجیره سوم شروع رج، با یک پایه متوسط رج رو به این صورت به پایان میرسونم. خب و حالا اینجا مارکری رو که به رنگ سفید زدیم در میاریم و به آبی اتصال میدیم با رنگ سفید. خب اینجا اشتباهی کشیدم. خب نخ سفید رو میگیریم برای شروع رج هفتم. 3 زنجیره میزنم و به عنوان یک پایه بلند 5 تا زنجیره دیگه برای فاصله 1 2 3 4 5، یعنی رو هم 8 تا زنجیره اینجا زدم. خب میام روی این زنجیر پیکوت وسطی، ببینید یه پیکوت با 3 زنجیره داشتیم، یه پیکوت با 2 زنجیره. روی این 2 زنجیره وسط میام یک پایه بست میبافم، 2 زنجیره میزنم. همینجا نخ بست رو میگیرم تبدیل میکنم به پایه پیکوت. خب 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. حالا میام توی این فضای این قسمت بین این 2 تا دسته، جایی که بست زدیم و این زنجیره ها رو بافتیم، همون روی پایه بست اینجا میام یک پایه بلند میبافم به این صورت و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. روی پیکوت وسطی یک پایه بست میزنم و 2 زنجیره. این 2 تا زنجیره تبدیل میشه به پایه پیکوت. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم روی نقطه اتصال که با بست داشتیم توی رج قبل، اونجا یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره روی پیکوت وسطی یک پایه بست و الگو رو به همین صورت دوستان ببینید شکل بافت رو دور تا دور اون رو تکرار میکنم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، 5 تا زنجیره رو زدیم، میایم روی ابتدای رجمون ما 8 تا زنجیره زده بودیم. 1 2 3 روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنیم. این میشه شکل بافتمون تا به اینجا. حالا برای شروع رج هشتم 1 2 3 4 5 6 7 8 زنجیره میزنم. میام روی زنجیره دوم از پایین باف 1 2 این نخش رو اینجا میگیرم و یک پایه بلند میبافم. 3 تا زنجیره میزنم. حالا اینجا نخ آبی رو با مارکر رو کلا نخ رو میگیرم به روی بافت میارم. خب دقت کنید یادتون نره. حالا
همون جایی که اومدم یک پایه بلند بافتم روی زنجیره دوم، دوباره همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. به این صورت ببینید این نخ آبی توی فضای زنجیره دوم اینجا قرار میگیره. خب و 3 زنجیره میزنم. میام روی پایه پیکوت بعدی یک پایه بست میزنم. 3 زنجیره. روی پایه بلندی که تو رج قبل بافتیم 2 بار نخ روی قلاب، روی این پایه بلند یک پایه دوبل میبافم. 1 2 3. توی 3 مرحله اون رو کامل بافت زدم و در ادامه بافت 3 تا زنجیره میزنم. حالا همون جایی که مرحله اولش رو بافته بودیم این دوبل رو، این 2 تا نخ اینجا رو میام میگیرم، یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم. همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم، 3 زنجیره. روی پایه پیکوت بعدی یک پایه بست و این الگو رو تکرار میکنم. اینجا رو دقت داشته باشید دوستان، حتما از این بستی که روی پایه پیکوت میزنیم تا پایه پیکوت بعدی ببینید 1 2 3 4 فضای زنجیره ای داریم. 3 زنجیره همونطور که گفتم الگو تکرار میشه. روی پایه بلند بعدی یک پایه دوبل میبافم، 3 زنجیره میزنم. روی بافت قسمت اولش 2 تا نخش رو میگیرم، یک پایه بلند، 3 زنجیره. همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم، 3 زنجیره میزنم. روی پایه پیکوت یک پایه بست و به همین صورت شکل بافت رو ببینید عزیزان. اون رو ادامه میدم و کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم 3 تا زنجیره رو زدم و میام روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنم. باز اینجا میام مارکر رو جابجا میکنم و به نخ سفیدم مارکر میدم. با رنگ آبی بافت رو ادامه میدم. برای شروع رج نهم 3 زنجیره میزنم. حالا ما درون این فضاها میخوام پایه بلند ببافیم، همزمان بافت آبی زیر رو هم بگیریم و بافت بزنیم. خب توی همین فضا میام ببینید این فضای گوشه هست دیگه، روی اولین پایه که همین 3 تا زنجیره هست به این صورت میکشم میارم بیرون و پایه بلند میبافم. پایه کناریش هم به همون صورت گندمی رو میارم بیرون، پایه بلند میبافم. خب ادامه میدم بافت رو. حالا در فضای بعدی هم گندمی بافت آبی رو میارم بیرون، یک پایه بلند، کنارش یک پایه بلند دیگه میبافم. حالا بافت موتیف رو کنار میذارم، میام روی پایه بعدی کار آبی یک پایه بلند اینجا میبافم. باز موتیف رو میاد تو فضای زنجیره بعدی، میام روی پایه بعد گندمیش رو میگیرم میارم بیرون، پایه بلند میبافم. پایه کناریش هم به همین صورت 2 پایه بلند اینجا بافتم. حالا فضای بعدی ببینید این قسمت بافت هست. قلاب رو وارد میکنم، میرم پشت بافت، 2 تا پایه باقی مونده تا به گوشه برسم. گندمی اولین پایه رو میکشم میارم بیرون، به رو یعنی یک پایه بلند. پایه بعدش هم به همین صورت گندمیش رو میگیرم به رو میارم، یک پایه بلند میبافم. حالا بافت گوشه به این صورت میره که پایه بلند گوشه همین فضا قلاب رو وارد میکنم توی فضای 2 زنجیره‌ای زیر. فضای 2 زنجیره‌ای رو میکشم میارم به رو، یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، میام فضای بعدی پایه بلند دوم گوشه، قلاب رو وارد میکنم، فضای زنجیره گوشه میکشم میارم به رو، یک پایه بلند میبافم. به این صورت این گوشه بافت است. حالا
توی همون فضا میام روی رج از اولین پایه بلند بعد از فضای زنجیره گوشه بافت رو ادامه میدم. ببینید قلاب توی همون فضا وارد میشه، به پشت میره روی اولین پایه بلند بعد از زنجیره ها. میکشم میارم به رو و یک پایه بلند. پایه بعدیش هم به همین صورت میکشم میارم به رو، یک پایه بلند. به این صورت اینجا من 3 تا پایه بلند، 3 تا پایه بلند اینجا داریم، 2 زنجیره، 3 پایه بلند. این یک گوشه بافتمون. حالا در ادامه بافتمون میایم توی فضای بعد و روی پایه بعدی، پایه که روش بافت نزدیم، میکشیم میاریم به رو، یک پایه بلند، پایه بعدیش رو به رو، یک پایه بلند. حالا موتیف رو کنار میره، پایه بعدی تک گرفته میشه، یک پایه بلند میبافم. بافت به رو میاد، میام توی فضای زنجیره بعد همزمان پایه بعدی آبی به رو میاد، یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند. در فضای بعدی 2 تا پایه باقی مونده که این 2 تا پایه رو میکشیم میاریم بیرون و روشون هر کدوم یک پایه بلند میبافیم. میخوایم بافت گوشه بریم، توی همین فضا قلاب رو وارد میکنم، فضای زنجیره‌ای رو میکشم به رو میارم، 2 زنجیره میزنم. فضای بعدی قلاب وارد میشه، فضای زنجیره زیر به رو میاد، یک پایه بلند، بافت گوشه. همون فضا از روی اولین پایه بلند بعد از فضای زنجیره‌ای به رو میارم و یک پایه بلند، پایه بعدیش هم به همین صورت یک پایه بلند و این الگو رو تکرار میکنم. دوستان ببینید این شکل بافتمون است. خب به این صورت دور تا دور کارمون تکرار میشه. این پشت بافت که به این شکل در اومده و خب دوستان من این قسمت رو به پایان رسوندم. توی ضلع آخر این قسمت ها رو که بافتیم، حالا این نخ و مارکر به رو میاد. کلا میخوایم تو فضای بعدی قسمت گوشه بعدی بافت رو همزمان ببافیم. پس میام این قسمت 2 تا پایه برامون باقی مونده، 2 تا پایه رو میکشیم به رو میاریم، 2 تا پایه بلند اینجا میبافیم و در فضای زنجیره بعدی فضای زنجیره ای رو میکشیم میاریم بیرون، یک پایه بلند، یک زنجیره روی زنجیره سوم شروع رج با یک پایه متوسط بافت رو به این صورت اتصال میدیم. ببینید این شکل بافتمون شد. این نخها هم که به این صورت روی بافت. خب برای شروع رج دهم من اومدم نخ رو بهش مارکر دادم، حالا با رنگ سفید بافت رو میام ادامه میدم. برای شروع رج میایم اینجا 3 تا زنجیره میزنیم و 2 زنجیره دیگه هم میزنم برای فاصله، یعنی 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله. روی همون پایه همونجا میام، شاید یه خورده صفر باشه، یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره، یعنی اینجا میشه 3 تا پایه بلند به فاصله 2 زنجیره بافتیم. حالا میام توی این نخ که همینجا هست فعلا، پایه بلند بعدی رو تو رج همرنگش هستیم، گندمیش رو میگیرم اینجا، یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم و 2 زنجیره میزنم. حالا این نخ و مارکر به رو میاد، میام همون جای بافت روی همون پایه سفید رنگ که الان بافت میزدم ادامه میدم، یک پایه بلند دیگه میبافم و 2 زنجیره برای فاصله میدم. به این صورت ببینید کجا قرار گرفته این نخ و مارکر، به اینا دقت کنید. در ادامه بافت میام روی پایه بلند بعدی هم رنگش، گندمیش رو میگیرم میارم به رو، اینجا یک پایه بلند،
2 زنجیره، همونجا 1 پای بلند، 2 زنجیره، تکرارش میکنم، همونجا 1 پایه بلند. ببینید این شکل بافتمون هست. این الگو ادامه پیدا میکنه. 2 تا زنجیره میزنم، میام روی این پایه بلندی که اینجا هست رها میشه، میام توی قسمت بعدی بافت ادامه میدم. پس این پایه همرنگ رها شد. پایه بعدیش تکرار میکنم، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند. 3 بار تکرار میشه. 2 زنجیره میزنم، میام روی 2 تا قسمت بعد هم الگو رو تکرار میکنم. ببینید دوستان، کار به این صورت در میاد. روی هر کدوم از این پایه های همرنگ 1 پایه بلند، 2 زنجیره 3 بار تکرار میشه. بعد از دسته آخر باز هم 2 زنجیرش رو میزنم، این پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی طبق الگو و چیزی که گفته شد بافت رو به این صورت کامل میکنم. به آخر رج که رسیدیم 2 زنجیره زدیم و روی زنجیره سوم شروع رنج میایم 1 پایه بست میزنیم و حالا اینجا مارکر رو جابجا میکنیم. به این صورت. حالا برای شروع رج 11 با رنگ آبی بافت رو ادامه میدم. اینجا 3 تا زنجیره میزنم، میام توی فضای بعدی. ببینید ما توی رج همرنگ میخوایم بافت به بافت بزنیم، ولی در این فضاها حالا بهتون میگم. میام روی رج همرنگ پایه آبی رنگ رو میگیرم، اینجا 1 پایه بلند میبافم. توی فضای زنجیره بعدی قلاب رو وارد میکنم، از پشت باف روی پایه میکشم، میارم بیرون، 1 پایه بلند میبافم. حالا پشت باف بدون اینکه پایه آبی رو بگیرم میام توی این فضا اینجا 1 پایه بلند میبافم. میام روی باف توی فضای بعدی از پشت گندمی همین پایه رو میگیرم، میکشم، میارم بیرون، 1 پایه بلند میبافم. و این قسمت توی رج همرنگ توی این 3 تا پایه روشون هر کدوم 1 پایه بلند، 1 2 و 3. توی فضای بعدی وارد میشم، پشت بافت گندمی پایه رو میگیرم، به رو میارم، 1 پایه بلند، باز هم پشت بافت حالا توی این فضا 1 پایه بلند. فضای بعدی سفید قلاب وارد میشه، پشت باف گندمی پایه رو میگیرم، پایه آبی به رو میاد، 1 پایه بلند میبافم. فضای بعدی 1 پایه رو میگیرم، توی همرنگ 1 پایه بلند میبافم. ببینید شکل بافت رو. حالا به قسمت گوشه بافت میرسم. قلاب رو وارد این فضا میکنم، به پشت میبرم، فضای زنجیره‌ای رو میکشم، به رو میارم، 1 پایه بلند، گوشه است، 2 زنجیره. فضای بعدی قلاب وارد میشه، از پشت با فضای زنجیره آبی به رو میاد، 1 پایه بلند میبافم. به این صورت الگو رو تکرار میکنم از ابتدای رنج. روی پایه بعدی 1 پایه بلند، فضای بعد وارد میشم، فضای زیرش گندمی پایه، عذر میخوام، 1 بار دیگه 1 پایه بلند. پشت باف توی این فضا فقط تک 1 پایه بلند. فضای بعدی وارد میشم، پشت باف گندمی پایه میکشم، به رو میارم، 1 پایه بلند و روی 3 تا پایه بعد توی همرنگ هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. الگو تکرار هست دوستان، با دقت ببافید
توی فضای بعدی گندمی پایه، یک پایه بلند، پشت بافت، فضای بین این دوتا پایه رو میگیرم، یک پایه بلند. فضای بعدی سفید وارد میشم، گندمی پایه رو میگیرم، به رو میارم و یک پایه بلند. فضای بعدی یک پایه بلند تو همرنگ. فضای بعد توی گوشه زنجیره رو میکشم، به رو میارم، یک پایه بلند، دو زنجیره. فضای بعدی گوشه باز زنجیره به رو میاد و یک پایه بلند. به این صورت دو ضلع بافت رو دوستان کامل براتون ویدیوشو گرفتم که راحت بتونید بافت بزنید. خب این الگو رو تکرار میکنیم. این شکل بافتمون هست. من بشمارم تعداد پایه ها رو از گوشه: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. گوشه تا گوشه بافت 13 تا پایه بلند بافت میزنیم و به همین ترتیب الگو تکرار میشه. دوستان به قسمتی که رسیدیم که این نخ و مارکر رو داریم، حالا این نخ و مارکر همین پشت بافت باقی میمونه دیگه، اون رو به رو نمیاریم و بافت رو ادامه میدیم. روی 3 تا پایه اینجا باید پایه بلند ببافیم طبق الگو. به این صورت پس نخ و مارکر پشت بافت قرار گرفتن. خب وارد فضای بعدی میشیم دیگه، الگوی بافت رو به همون روشی که میبافتیم تکرارش میکنیم. یک پایه بلند پشت بافت، تک یک پایه بلند. فضای بعد گندمی رو میگیریم، یک پایه بلند. حالا روی پایه یک پایه بلند. فضای آخر که فضای زنجیره یک گوشه هست میکشیم میاریم بیرون، یک پایه بلند، یک زنجیره و روی سومین زنجیره شروع رنج یک پایه متوسط میبافیم. خب ببینید این شکل بافتمون هست. در پایان رنج 11 این هم پشت بافتمون هست که این نخا این پشت قرار گرفتن به این شکل. در ادامه بافت برای شروع رنج 12 با همین رنگ ادامه میدم. 3 تا زنجیره میزنم که اولین پایه بلند گوشه هست. از روی پایه بلند بعدی یعنی همون پایه که روش بست زدم 3 تا زنجیره رنج قبل شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 پایه جانمونه، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 پایه بلند بافتم. وارد فضای زنجیره گوشه که شدم، یک پایه بلند، دو زنجیره، یک پایه بلند و از روی اولین پایه شروع به بافت میکنم. 13 تا پایه بلند میبافم. به این صورت 13 پایه بلند. به گوشه کار که رسیدیم بافت گوشه میریم، یک پایه بلند، دو زنجیره، یک پایه بلند و به همین صورت که ملاحظه میکنید بافت رو کامل میکنیم. خب به آخر رنج که رسیدیم در فضای گوشه یک پایه بلند میبافیم، یک زنجیره، روی زنجیره سوم شروع رنج یک پایه متوسط و به این صورت رنج رو به پایان میرسونیم. حالا اینجا میام مارکر رو جدا میکنم و با رنگ سفید ادامه میدم بافت رو. از همونجا نخ رو میگیرم، میام اینجا 10 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. میام روی بافت توی ببینید این قسمت که ما 3 تا دسته داشتیم، دسته وسطی پایه وسط. خب گندمیش رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم. اینجا
20 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 19 و 20 زنجیره که زدم، این مارکر رو نخ به رو قرار میگیره. خب پایه ها رها. باز میام توی گوشه بعدی کارم، این 3 تا دسته این که اینجا دارم، دسته وسطی پایه وسط، گندمیش رو به این صورت میگیرم، به رو میاد، یک پایه بلند اینجا میبافم. الگو رو ادامه میدم. 20 تا زنجیره. 1 2 3 4 و باز میام توی قسمت گوشه بعدی، پایه وسط، یک پایه بلند میبافم، 20 تا زنجیره میزنم و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. خب به آخر رج که رسیدم، 20 تا زنجیره دوباره زدم. ببینید این 10 تا زنجیره که ابتدای رج زدیم و اصلا باهاش کار نداریم. 20 تا زنجیره که زدم روی اولین پایه بلندی که بافتم توی شروع رج، یک بست، یک زنجیره، اینجا میایم نخ رنگ سفید رو کاتش میکنیم و با رنگ آبی رج پایانی این موتیف رو تا به اینجا میریم. خب اینجا مارکر رو در میارم و نخ میگیرم. میام اینجا برای شروع رج 14 3 زنجیره میزنم. همونطور که گفتم 3 زنجیره ها جزو بافت گوشه هست. پس از روی اولین پایه که بست زدم بافت رو ادامه میدم، این نخ اضافه رو میگیرم و شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 پایه جا نمونه، 2 ادامه میدم، 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15 پایه بلند رو بافتم و میام در فضای 2 زنجیره گوشه یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. حالا اینجا این پایه بلند رو میکشم میارم کنار. بعد از پایه بلند توی فضای همون فضایی که یه دونه پایه بلند الان بافتم تو گوشه، دوباره توی همون فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند دیگه میبافم. این میشه این میشه گوشه بافتمون که به این صورت بافتیم. خب از روی پایه بعدی من میام بافت رو ادامه میدم. شروع به بافت پایه بلند، 15 تا پایه بلند رو تکرار میکنم. به این صورت خب من 15 تا پایه بلند دوم رو هم که بافتم توی گوشه بافت فضای زنجیره‌ایش میام یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. این پایه سفید کنار میاد، باز میام پشت این پایه تو فضای زنجیره‌ای دوباره یک پایه بلند میبافم. این زنجیره ها پشت باف قرار میگیرن. خب و ادامه میدم. از پایه بعد 15 تا پایه بلند رو به این صورت کامل میکنم و ادامه میدم. بافت رو که به آخر رسوندیم، در آخر رج توی فضای گوشه یک پایه بلند رو میبافیم و یک زنجیره روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه متوسط میبافیم و به این صورت ما بافت رو به اتمام رسوندیم. نخ کار رو یک مقدار بلندتر میگیریم و کات میکنیم. ببینید این روی بافتمون، من حالا سعی میکنم یه خورده اینو صافش کنم مرتب بشه. این پشت بافتمون هست به این صورت. بافت خود موتیف، خب به این صورت دوستان بافت خود موتیف دونه برفمون به پایان رسید. فوق العاده جذاب و زیبا هست، خیلی چشم نوازه دوستان.
مطمئنم شما هم ببافین از بافتش لذت میبرید. و دیگه اینکه این پایان این موتیف تا به اینجا، در ادامه موتیف نیمه و 2 تا موتیف نیمه رو با هم میبافیم و میایم برای اتصال و حاشیه این پتوی دونه برفمون. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. حتما زنگوله رو فعال کنید تا ویدیوی بعدی رو که ادامه بافت هست رو براتون گذاشتم مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید و ویدیو رو با من دنبال کنید. سپاس از همراهی همه شما عزیزان. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.